این فکر میکنین که زمین رو بفروشین و باهاش چی بخرین؟ یه سیستم خفن و توی شهر برگردین و زندگی کنین. ولی هاروست مون، بازگشت به طبیعت. خب این اول بازی یک کلاه قرمزی، یک سر و گوش، ازم اطلاعاتی مثل اسم خودم، اسم سگم، اسم مزرعه‌ام، ماه تولد و روز تولدمو ازم پرسید. فقط برام سواله که چرا انقدر شبیه ماریویه. خاطرات بیانگر این هستن که وقتی کودک بودم پیش پدر بزرگم رفتم و اونجا خاطرات خوبی ساختم. خیلی خوب، خیلی نام که از اون روزای دختر خیلی کیوت دیدم و با اون بالای کوهی که هیچ وقت نمیشه ازش سقوط کرد آواز خوندم. به هنگام بازگشت دختر میاد و بهم میگه که یه روزی برمیگردی مگه نه؟ منم قول میدم که آره یه روز برمیگردم و دختر بهم میگه که هر کی برنگرده کرفسه. ولی من تا وقتی که مجبور نباشم بر نمیگردم. بچه‌ها یه لحظه این سناریو رو گوش کنید. شما یه جوانی هستین توی شهر و با این قیمت دلار موندین که دارین چیکار کنین که چی بخرین، نمیتونین کاری کنین، همین دارین قصه میخورین از خود کارش میخواین که یه خبر بد بهتون میرسه، میگن که پدر بزرگتون فوت شده. ناراحت میشین و غمگین میشین و بعد میفهمید که واو یک زمین خیلی بزرگ بهتون رسیده که من شرط میبندم 99% آدمایی که اینو بازی کردن کل زمین رو هیچ وقت کشت نکردن. بعد به این فکر میکنین که زمین رو بفروشین و باهاش چی بخرین؟ یه سیستم خفن و توی شهر برگردین و زندگی کنین. ولی خب دقیقا زمانی که داشتم سیستم مورد علاقه رو انتخاب میکردم توماس گفت فقط 3 سال وقت داری که با مردم شهر رفیق باشی و یه خانواده برای خودت بسازی، وگرنه هر کی نداشته باشه خانواده از نظر ما شرالاته، در نهایت برمیگرده به شهر. خیلی ساده. خب انگار که مجبورم 3 سال اینجا زندگی کنم. بریم ببینیم این بازی چطوریه. خب این خونه پدر بزرگه، ولی انگار پدر بزرگ تو خونه به یخچال هیچ نیازی نداشته، به جاش تلویزیون دوست داشته. تلویزیون هم که ماشاءالله پیشبینی 100% آب و هوای فردا و اخبار و سریال داره. خب تو این بازی میتونین مزرعه داری کنین، میتونین مرغداری کنین، میتونین گاوداری کنین، میتونین یه چیزایی نصب کنین تا با آدم فضایی ارتباط برقرار. چی؟ هر فصل کلی مسابقات جور با جور و جشن داره که خیلی باحالن و شما میتونین تو اون مسابقات شرکت کنین و جایزهای مختلف بگیرین. گاهن برای بردن یه مسابقه من یه روز 600 دفعه تکرار کردم. تکرار شیرین‌ترین قسمت بازی برای من اونجایی که میتونم بین 5 تا دختر مختلف انتخاب کنم که با کی تو این 3 سال خانواده تشکیل بدم، که البته واسه هر کدوم یه رقیب جدا دارم. ماری، من اونو تو کتابخونه دیدم و اصلا به خاطر اینکه اسم شبیه منه دوستش ندارم. دارم راست میگم. ماری به من گفت به خاطر کار پدرش خانوادگی از شهر اومدن. حالا کار پدرش چیه؟ گیاه‌شناسی. ماری هرزنه با آسانی چرا چیکار میکنه؟ آها یعنی بقیه اونه. الی کی بود الی؟ الی. خب من اونو تو بیمارستان دیدمش. اون با مادر بزرگ و داداش کوچیکش زندگی میکنه. پرستاره و عاشق کارشه. به دکترم کمک میکنه و خیلی احساساتیه. دکتر، اسم دکتر چی بود؟ دکتر این چه اسمیه؟ این که همه تون هم میدونین دیگه، دکتر رقیبمونه. آخه کی با دکتر رقابت میکنه؟ نه رقابت میکنه. پدر یک بار رستوران مسافرخونه داره. آن شبها اونجا کار میکنه و یه دختر آتیش پرست. رقیب شما کلیفه. نکته دیگه هم بگم.
تو این بازی ازدواج این دو نفر واقعا به شما بستگی داره، واقعا. به طور مثال توی زمستون اگه شما درست عمل نکنین و به این بیچاره کمک نکنین، الهی بگم این ناامید میشه، میخواد از شهر بره. خب و شما خیلی راحت میتونین اونو حذف کنین و با آنم ازدواج نکنین، کاری که من کردم. کارن گاهن توی سوپرمارکت کار میکنه و شبها هم به بار و گاهن به دریا میره. توی آشپزی افتضاحه. و رقیب شما ریک هست. پاپاری یا همون پاپوری توی مرغداریه و با برادرش که با پسری که اون دوستش داره مشکل داره. هر کدوم از دخترها خصوصیت و علایق خاصی دارن که شما باید کادوهای مورد علاقه اونا رو بهشون بدین. برای این آخر داستان نیست. شما میتونین قلبای اونا رو از مشکی به قرمز ارتقا بدین. خب از اونجایی که وقتی که من این بازی رو انجام میدادم هیچی نمیفهمیدم، چون که فقط یه بچه خیلی کوچیکی بودم. از روی عددوارهایی که اینا در می آوردن و شکلاشون حدس میزدن که دارن چی میگن. بعد فکر کن طرف بهش علف هرس میدادی خوشحال میشد. خب بعد من به یکی از آشناهام گفتم ببین من بهش علف هرس میدم خوشحال میشه، دقیقا همون واکنش رو میده که وقتی بهش گل میدم. بعد گفتن نه این کار نکن، اون داره اینجوری عمل میکنه که تو ناراحت نشی. بعد من یه عمر فکر میکردم اگه علف هرس بدم بعد اون میشه و داره یه کاری میکنه که من خوشحال بشم و خدای من. ولی فکر میکنین با این کار اونا باهاتون ازدواج میکنن؟ سخت در اشتباهید. بله همینه که هست. حتی یک کاراکتر بازی هم با عاشق شدن باهاتون ازدواج نمیکنه. اگه که بهتون بله بگن شما باید خونتون رو بزرگ کنین و یعنی اینکه اول بعد مرغدارتون رو بزرگ کنین، بعد گاودارتون رو بزرگ کنین، بعد توش یه مش گاو بزرگ کنین که چی بشه؟ که پول دستتون بیاد و خونتون رو بزرگ کنین. بله اونم 2 مرحله. حالا چجوری خواستگاری کنیم؟ با حلقه، علنگو، گوشواره، جواهرات یا یه قرار عاشقانه پر از شمع؟ نه واسه براتون تعریف کنم. من که البته نه، ولی خب مریم کلی تلاش کرد، رفت معدن، کلی جواهرات نه کلی سنگ جواهرات پیدا کرد داد به معدن چی و اون براش کلی جواهرات درست کرد تا بره بتونه خواستگاری کنه. ولی خب هیچ وقت جواب بله نشدید، چون این راهش نیست دوستان. راهش یک فکر کنید راهش چیه؟ فکر میکنید راهش چیه؟ بله راهش یک پر آبیه که میشه از سوپرمارکت تهیه‌اش کرد. کی برای یه پر آبی آخه پول میده؟ این تیکه رو با رسم نمودار بهتون توضیح بدم. این دختر است. این دختر تجزیه میشه به 5 تا دختر دیگه که بعد از ازدواج اینا هر کدوم میگن که من اون دختر کوچیکه بودم. خب من بعد از این همه سختی قسمت اول رو تموم کردم و با توجه به دختری که انتخاب کردم بازی داستانای خاص خودش رو شروع میکنه. بچه‌ها من که نه، البته من انقدر بیکار نبودم، ولی خب مریس شده 99 سال این بازی رو بازی کرده و با یه اتفاق خیلی کمیاب مواجه شده. بچه‌ش هیچ وقت بزرگ نشد، هیچ وقت تو افسانه ها اومده که اگه شما بدون چیت کردن و بدون تقلب کردن بهترین بازیکن باشین و خیلی عالی مرحله اول این بازی رو تموم کنین، هیچ کدوم از بوگوسفنداتون نمیره، هیچ کدوم دموها رو از دست ندید و
همه مسابقه رو برنده بشید، خیلی خوب عمل کنید، به همه مردم شهر رفیق باشید و خلاصه که 100% این بازی رو بازی کنید. میرید به یه شهر که هرچند فکر نکنیم اون واقعی باشه، ولی خب توی یوتیوب خیلی از این شهر گفته شده، ویدیوهای مختلفی ساختن، گفتن که اگه شما خوب بازی کنی، خیلی ادعا کردن که آره من رفتم شهر. بله، آیا شهر واقعیه یا خیالیه؟ کی پاسخگوه؟ یادتونه گفتم که نمیفهمیدم با هم چی میگفتم وقتی کوچیک بودم. یه روز که بازی میکردم بین 1 الی 2 تا دمو رو من میدیدم، بعد باید انتخاب میکردی که کدام گزینه. بعضی موقع 2 تا گزینه بود، بعضی موقع 3 تا گزینه بود. من که نمیفهمیدم ندارم من چی میگن و دنگیسی چل میکردم. اونی که بزرگتر انتخاب میکردم، اونی که به نظرم خوشگل‌تر بود حروفش انتخاب میکردم و واکنش طرفو میدیدم. خب اگه خوشحال بود که منم خوشحال میشدم و دیگه لازم نبود برگردم از اول بازی کنم، ولی اگه ناراحت میشد من مجبور بودم کل اون روز رو دوباره از اول برم تا دوباره به اون دمو برسم. حالا وقتی که 3 تا گزینه بود و با 2 تاش خوشحال میشد، دیگه مونده بودم باید چیکار کنم. اون موقع هم که من نمیرفتم تو اینترنت بسرچم که اصلا هاروست مون چجوری و آیا فقط فکر می‌کردم فقط همین ورژنه و فکر نمی‌کردم که هیچ راهنمایی در موردش باشه. میدونین باحالی بازی هاروست مون چیه؟ اینه که شما دقیقاً میرین تو اون دنیا و انگار دارین یه بازی دیگه، یک زندگی دیگه رو بازی می‌کنین. خیلی باحاله. گری هزینه با اسفنجی شام کنه. آخ مریم چرا اینقدر محکم زده؟ خب بگو فقط بگو. من چی بگم؟ یادم رفت. اولش یادم. و حالا چجوری خواستگاری کنیم؟ با حلقه، ارنگو، جواهرات. حتما بنویسید که از کدوم دختر خوشون اومد، تا حالا این بازی رو کردین، نظرتون چیه؟ و خدافظ. تاش هنوز بزرگ نشده و هنوز بزرگ نشده.